السلام علیکم ماستر ما کاظم اور د یوټیوب چینل کاظم ولاگز شما خوش آمدید بگم بسیاری موضوعات که سما مورم گپ میزنم برای شما ویدیو جورنم رنگ کنادما ما دار تاپیک که اینترویو منم فهمیدین امروز ما گفتم بیا یار می تندوروالا را ما تابال جور نکردم که از اقلام که ما یک پرسان کردم چرا ما میگردم دبنه هزار تاون ما دبنه تقریبا دار جای که میگشتم گای نانم هزار تندور میگرم ما دیگه ما میگردم که زولیز نه بخیر ریزه ठीक है ना अब उसकी हुकूमत गुफ्ता है उखर जोलेस नहीं है और चिमसई नहीं है दिगा वजह से चीज़ इगना चरी खारा मना मुतर की मामले टैंकी माफिया में वीडियो जोड़ कर तुम उगनाम खुद मजलूम जाहिर कर कि बिजली नहीं है साहिब कि बर्मा वाला ही पैसा असमो मिगरा कि इतर उतर रस्ता इमरो सेल के नहीं कि तंदूर वाला ची बाना मना दिगा बाइन का दसमा माश मरना निशो में तुम कि इगना ची मुड़ा دوستا निगना साहिबी तंदूर मस्ता नाना मिगना में लगाना तंदूर के सा और अजी पुरसान की जोले जिगना वजन चंद दस्ता और अस्सलाम वालेकुम बरार अलैकुम सलाम चियाल वाल खूब हसन खुदा का शुक्र मामा सर जी अभी ची वजह से अभी जोला तंदूरा के सा पूरा नहीं है ठीक है ना और अशमो जोले शमो वजन ची कजस्ता हुकूमत चंद गुफ्ता की बात शमो बेलिन ماما حکومت خو 320 گرم مرا پیش از ریٹ داده بود آرد بود دبله 7400 7500 7200 بود باز از ما وزن زوله ما بوده 320 گرم ولی حالی که از زمان نو آرد تا کدوم برادر زن دبله 11000 روپیه در هر بوجی 2500 2600 3600 فرقش هم ده باز اینال دیگه ما اگر حساب کنیم ما 50 گونی آرد که میارم اینال ده 50 گونی آرد ما 1,80,000 روپیه فرقش مایا این دیگه ما یعنی یک 40 گرم ما از این کم کردم 40 گرم از این هم کسته او قدر پورا نمیتونه که ده 50 گونی آرد 1,80,000 روپیه رو پورا کنه ولی حال خوب مجبوره دیگه گزاره کنیم تا که دیسی صاحب برای از ما چی ریت میدیا چی پروگرام داره میشه دیگه ما تانوز خبر نداریم که چی کار مونن اینا آن سردی دیگه زوله شما وزن چی 280 حکومت گفته باید 320 گرم باشه 20 باشه ما تا دیروزه 320 گرم بود از ما دیروز اور امروز ما که هم دومی کم شد 40 گرم یعنی امروز دیگه ما نمیمدم دیگه والله خوب قدم است و بله شمای از ما هستم ما خوب تو رو خوش آمدید میگی جور باشین برادر زن تو بسیار خوب کار کرده یعنی تمام درد مردم بلده مردم بیان مونی تمام مشکلات های مردم بلده تمام مردم بیان مونی از تندور والا را از تمام چیزا را مردم هم خبر شونه مطلب اینمی است که این ریده که ما پختمونی یه برادر جانی در 320 گرم پیسه زی آرده خو هیچ پورا نموشه ما از کارگرم بقایه موشه حالا یعنی کارگر که در پیش روی مشیشته یعنی 800 روپیه میگره اونو بچه هم که است 1000 روپیه میگره ای بچه؟ آره این چرا 1000 میگره؟ این چی کارنامه مونه ای؟ او بخاطر سر داخل میشنه حساب کتاب دادیش هسته باز اونو بچه اونجا که است ناخون میگره او کسته کرایش 1400 روپیه است 1400 1400 دیگه نانمان هم اون یک دنه دیگه است خمیر منه که او رفته او 1500 روپیه است اینی تنخواه که نان پخته مونه در 2500 2600 است ما که نال حساب میکنم تقریبا 9000 روپیه خالص ما پیسه چوب کرایه کارگر در روز 500 کرایه دکان میشه صحیح در ما که است 10000 18000 15000 صحیح بیل بجلی می آید دیگه اینالی آوام که نداره در هر ما دو چانکی آو میخوایم دو چانکی آو شموشه
$2,500 5,000 روپیه میشه. 5,000 میشه. یه بجلی سرجی ما که میسنجیم با خدا، یعنی یک خدا قد از ما مدد کنه دیگه. و می خدا مدد مو نداره دیده که یعنی که ما یک فقط کوشش از ما اونمو هست که همین نان خورا خوبتر بلده مردم پخته کنی. همین مردم برادر جانی همو پیسه که میدیا همو حلال بشه، همو را تمامش نانش خورده شونه، زایاد نشونه. یعنی می فقط وظیفه از ما هست سرجی دیگه. خب ما با خدا این مالی باور کو یک دیگه. مطلب شما ایسته که شما در این چیزا واره نمونه 320 گرم اور همزی خاطر 280 کدین. گونی ارد اول دا چند بود؟ گونی ارد اول دا 7,400 میوردیم، 7,200 میوردیم. خب دین مزیر را بود دیگه. اینوی آرده که ما دین روز آرد ما خلاص شده، یعنی امروز که آرد تا کدیم دبله 11,000 11,200. خب 11,300. این خو از این خاطر زیاد شد که پنجاب سیل آمد نه؟ راه بند شد، سیل آمد، تباهی کرد بسیار. این مشکلات ها خو هست. خدا برادر جانی بلاهای چیز از سر از ما مردم پاکستان دور کنه. آمین. خدا یک خیر از این مردم پیش کنه برادر جانی، بلاها دور شنه بین مردم برادر جانی، یک خوبی و خوشی بیاید. خب شما آرد کد از این ماشین ترمونین صاحب؟ آره. یعنی دوستان شما نشو بیدم که این ماشین که است ای آرد که است من زیگنا ترمونا بسیاریا که است نه تندورا از ما که است سبزیان صفا سوترا است تمام شیم. خب یعنی ماشین ما تقریبا 5 سال شده کارته تقریبا یک ذره چیز چرک و چچل در منی از این نیه. ما صفایی خورا بسیار زیاد کوشش میکنیم. این تندورای افغان خود ماشین ندارن در خیلی میگن. والله ماشین دارن، بازم بسیار در منیش چچلی زیاد است. بازم سعی کنه ما تمام چیزای از یار که هستن ما صفایی را بسیار، یعنی چابایی که منیش زوله چیز خمیر تامنی یام که هستن و صاف تمیز هستن. صحیح. خب آرد شما که هستن اشیا استعمال لینا؟ آرد یعنی 3 قسم هستن. 3 قسم ترمینده است، دو رقم VIP است. خب ایگنار شما میکس مونین؟ این 3 قسم آرد میکس مونیم ما. امزی خاطری تر خوب نانا بور میشه که دبرو ما که تیر بیر میشون بسیار رشه. دوستا تندور از اینا استمام کرده زیاد ما کسلم دمنی از آرچاون که سر رش استمام کرده زیاد اینجا در تیم نان گرفتو که است نه. اور اگر شما با این توخ کن که ما میگم که استمام کرده خوب که نان پخته مونن یا انصاف پسند است، اینگنا است، می وجهش است که اینجا رش زیاده. اگر هر جایی که نان که است وزنش زیاد بود، هر چی خوب بود مردم همونجا رش هم مونه. نه ما کوشش مونیم ماما که امو قدر بلدیز ما یک نان خشک از ما بومنم ما قناعت داره. مطلب علمیه که نمالی فعلا کسی از ما همون نان خشک هم نمونه سرجی. آن با خدا. نمالی که ما سنگ می نه بسیار دیگه. اینال اگر خدا کنه دیسی صاحب یک ریدمیت بنده از ما بیدیا که خوب است. امو 40 روپیه نان شونه دیگه 320 گرم. امو سابق هم کمی ریت یاد 10,000 بود، این نان 40 روپیه بود، 300 گرم بود نه؟ خب حالا مرمور ریت اگه بلدیز ما بیدیا ما برادر جانی اینال یک روغن 16 کیلویه برادر جانی دا بله 8,000 9,000 دیگه چاول هم متقیمت شده، بوره هم متقیمت شده، تمام چیز چیزا رو ما خریدنی است دیگه. ما برادر جانی یعنی میته چیزای دیگه سرجی بسیار خوب. ممنونم که شما همدن از درد از ما یک دفعه خبر شدین، از مشکلات از ما خبر شدین. هیچ گپ نیم و کار از ما نیست که مردم را نشو بدی. اما صدای از ما رو بلدیم زی مردم رساندین. این خود بسیار ما شما تشکری مونیم. جور باشین. زنده باشین. اینا دوستای گنا در نان شروع کردن علی. اور خدایشی ابھی نانم کے سنا وزن چی وارا منا خامیدی 30 روپیہ نان
یعنی کلان نان است فهمیدی اثر دیگه تندورا که است نان از نه ماشاءالله هر چیم خوب است اور چیزا انصاف پسند است نگنا در یک نان آدم سیر مشه دیگه تندورا کی نان بگیری ولی اگر سیر کنه یک آدم در یک نان یعنی دوستا اینی نانه توخین اور این چم که است 12 بجه شدن اینا لذی بعد ماشاءالله رشی زیاد میشه اینجی که مردم دلاین زنام بچه اینجی دلاین استش از پاپیر نان چرا که نان چی خوب نان است ما لوکیشن شیم شما را نشون میدم دوستا که تندور در کدام جای واقع است دوستا اگر سنتا اگر باین نظرای علی آباد تا اینی که استنا لوکیشنی از این چیز است تندور رزیگنا اور این دیدن اینالی ماشاءالله رش شروع شده اینجی اور از اینجی که پال بوری طرف پول سفید است اور در پالوی زیگرام که است اینی ریڈیا میوه اینجی اور از این پیش دل سے پیزا ہوٹل است اینی لوکیشن از تندور